سلام، به رادیو کلوین خوش اومدین. متن امروز در مورد یقه سفید هاست. حسرت میخورم آنقدر که چند روزی شکمم بیش از حد معمول بالا آمده است. آرام آرام حسرت دارد پرانتز بین دکمه هایم را باز و بازتر می کند. میخواهد فاصله بیندازد بین نیمه چپ و راستم. انگار دلش به جدایی قرص است و دکمه های پیراهنم. آن دکمه اول، کارگر خسته و ناامید صنعت نفت یا معدن زغال سنگ است که چنگ میزند به چپ و راست و در میان حفره‌های ریز داخل دلش خوب میداند که اگر پای جدایی وسط بیاید نخستین پرتاب به روی فرش سهم اوست. دکمه دوم، راننده تاکسی یا کارمند اداره مالیات است. سیاستمدار خوبی بود، آنقدر تنهایی فکر کرده بود و تحلیل کرده بود که مقاومتی برایش نمانده و نخهایش کمی جدا شدند. انگار آماده سقوط است. اینجا و جای دیگر برایش فرقی ندارد. دکمه سوم، دانشجوی ستاره‌داری است که یک بار تا مرگ رفت ولی مادری به دادش رسید و ناشیانه با نخ بدرنگی دوخت سر جایش. اما دلش به حال آن دکمه اول، به حال فشار می سوزد و از من و این همه حسرت بیزار است. امید دارد که نگاه دارد این دو بیگانه را کنار هم. و دکمه آخر درست زیر گلو بسته شده است. جایش امن است. میداند دو نیمه هم که جدا شوند، حتی اگر کارگر صنعت نفت یا معدن زغال سنگ نقش زمین شود، راننده تاکسی یا کارمند اداره مالیات به ناکجای خودش پرتاب شود و جوان دانشجو در برود و بخورد توی چشم دیگری، جای دکمه آخر در یقه سفید پیراهنم است و او را تا ابد نگاه خواهد داشت. ممنون میشم اگه نظری داشتین در موردش با هم حرف بزنید.